دوباره برگشتم با یه آموزش ساده دیگه. قراره توی این ویدیو بهتون یاد بدم 0 تا 100 این گیره های سر رزینی رو تو خونه خودتون بسازیم و ازش کسب درآمد داشته باشید. هزینه ساختشون تقریبا 15 الی 20 هزار تومنه، اما اگر که تمیز و با دقت و ظرافت کار کنید میتونید از 80 تا 120 هزار تومن بفروشیدشون. وقت هدر نمیدیم، بریم که با همین آموزش جذاب رو ببینیم. برای ساخت این گیره های سر رزینی من رزین و هاردنر رو باید ابتدا ترکیبش بکنم. رزین و هاردنر رو بعد از اینکه کامل هم زدم، مثل آموزش های قبلی که پیشنهاد میکنم حتما اونها رو هم ببینین، داخل یک ظرف آب داغ قرار میدم. همونطور که میبینین حباب ها به سمت مرکز میاد و از بین میره. علاوه بر اون میتونید یک مقدار با دستتون لیوان رو حرکت بدید و به حالت ویبره در بیارید. اینم کمک میکنه که خیلی از حباب ها از رزینتون خارج بشه و روی سطح کارتون بیاد. اینجا از قالب سیلیکونی برای گیره سر دارم استفاده میکنم. رزین و هاردنرم رو کف قالبم میریزم. این مقدار حباب‌های خیلی خیلی ریز و سرسوزنی که دارین میبینید، بعد از اینکه این لایه کار شد میان روی سطح رزین قرار میگیرن و مشکلی تو کار من ایجاد نمیکنن. همچنین وقتی شما تو کارتون از طرح‌های شلوغ استفاده میکنین، زیاد نگران حباب‌های ریز نباشید. اینجا یک تعداد گل رو که خودم خشکش کردم و نحوه خشک کردنش رو تو آموزش قبلی میتونین پیدا بکنین، قراره که برای کارم استفاده کنم. من گل رو داخل رزین و هاردنر به مقدار خیلی کم میغلطونم تا تقریبا پرایمرش بکنم. گل هایی که خیلی خیلی ظریف و شکننده هستن مثل این گل ها ما نمیتونیم پرایمرش کنیم و بذاریم رو تلق و بعداً بریم سراغش و درش بیاریم، چون قطعاً میشکنه. به همین خاطر گل هایی که خیلی ظریف هستن و به صورت پرسی خشک شدن رو پیشنهاد میکنم داخل رزین و هاردنر بغلطونین و بعد داخل قالبتون چیدمانش رو انجام بدید. چیدمان این کار کاملا سلیقه‌ایه و رنگ گل‌ها و هر طوری که می‌خواین بچینینش کاملا به خودتون بستگی داره. فقط به جهت پرچم گل‌ها دقت بکنین، چون وقتی که ما کارمون رو از داخل قالب در میاریم اون سمت گل‌ها رو به ما هستن. مقدار اضافی رزین رو میتونم با یه قلم سیلیکونی از کار خارج کنم، چون قرار هستش که یک لایه دیگه روی این مرحله اجرا بشه و مقدار رزین اگر که زیاد باشه کار منو دچار مشکل میکنه. اینجا دارم از ورقه های هولوگرامی استفاده میکنم که البته ورقه های هولوگرامی معمولی یا پوست شکلات نیستن. من این ورقه ها رو خودم فراوری کردم. اگر که تقاضا برای آموزش به دست آوردن این طرح از ورقه های هولوگرامی زیاد باشه، آموزشش رو حتما براتون میذارم. در حالی که هنوز رزینم نبسته، این ورقه رو با یه شابلون اندازه میزنم و دقیقاً روی رزین شفافم قرار میدم. اگر احساس کردم یه جاهایش کامل خوب برش نخورده، میتونم با تیکه های کوچیک ورقه هولوگرامی دوباره اون قسمت ها رو پر بکنم تا وقتی که کارم از داخل قالب در میارم ظاهر مناسب تری داشته باشه. به این ترتیب هر دوتا رو همین کار رو براش انجام میدم. حالا نیاز هست که یک مقدار با قلم سیلیکونی فشار بیارم تا کامل این ورقه به لایه زیریش بچسبه. میتونم از قلم سیلیکونی استفاده کنم یا از یه خلال دندون استفاده بکنم. مهم اینه که همه قسمت ها رو کامل فیکس بکنم و اگر احساس کردم که حبابی زیر این ورقه گیر افتاده، با استفاده از قلم یا هر وسیله دیگه‌ای که دارم به گوشه ها هدایتش بکنم تا کارم دچار مشکل نشه. اینجا چند قطره رنگ جوهری مشکی رو با رزین و هاردنر ترکیب کردم که شما میتونید از رنگ خمیری مشکی هم استفاده بکنید. مقدار خیلی کم، تقریبا نزدیک به 1 میلیمتر رو این رنگ خمیریم رو یا رنگ جوهریم رو که با رزین ترکیب کردم پشت کارم میریزم. حالا یادتون اومد اون ابتدا من با قلم‌های سیلیکونی رزین اضافه رو از قالبم خارج کردم، به خاطر این بود که فضا داشته باشم تا این لایه آخر رو که رنگش مشکی هست بریزم، چون کلا قالب‌های گیره سر ضخامت خیلی زیادی ندارن. و مجددا اگر احساس کردم که باز این مقدار رزین خیلی زیاد شده، میتونم با یه قلم‌های سیلیکونی اون اضافه رزین رو هم خارج کنم. بعد از 12 ساعت کارمو از داخل قالب در میارم. خیلی افکتش زیبا شده و حالا نوبت نصب خود گیره‌های فلزی میرسه. گیره‌های فلزیتون رو باید متناسب با ابعاد قطعه رزینیتون انتخاب کنید. یا با یه سنباده 120 یا 180 سنبادش بزنین، یا با استفاده از یه فرچه فلزی مثل من روش یه سری خط و خطوط ایجاد کنید. این کارو برای این انجام میدیم که بعد از مرحله‌ای که چسب بهش میزنیم یا با رزین می‌خوایم بچسبونیمش، این بخش فلزی
به سادگی از بخش رزینی جدا نشه و وقتی که شما کارتون رو به فروش رسوندید بعدا مشتری ناراحت نشه که بعد از دوباره استفاده گیره از بخش رزینی جدا شد. من اینجا دارم از رزین UV استفاده میکنم چون دارم برای شما آموزشی ثبت میکنم و دوست دارم که خیلی زودتر به نتیجه برسم و تونتون براتون محتوای آموزشی بذارم. اما شما میتونید از خود رزین اپوکسی 2 جزئی معمولی هم برای چسبوندنش استفاده کنین. همچنین میتونید از چسب 1 2 3 هم برای چسبوندنش استفاده بکنین. اما اگر بتونید یه تیوب کوچیک رزین UV بگیرید کلی کاراتون رو میتونید با سرعت عمل بیشتری انجام بدید و خیلی هم نتیجه کار تمیزتر میشه. بعد از اون لامپ UV رو کامل میگیرم به گوشه و اطراف رزینم تا کامل خشک بشه و پیشنهاد میکنم که حتما ویدیو رزین UV رو هم ببینیم. خیلی خوب، حالا برای روی کارم من دوباره از خود رزین دارم استفاده میکنم تا این لایه رو یک مقدار مهدب ترش بکنم. شما میتونید از رزین اپوکسی معمولی هم استفاده بکنین، اما پیشنهاد میکنم برای لایه روی کارتون مقدار رزینتون طوری نباشه که از دیوارها ریزش پیدا بکنه و همچنین اگر بتونید برای لایه پوشش روی کارتون از رزین‌های غلیظ استفاده بکنید خیلی نتیجه بهتره. اگرم رزین غلیظ ندارید میتونید همون رزین اپوکسی رقیق رو یک کمی بهش تایم بدین تا کمی گرم بشه و به غلظت بیشتری برسه و بعد روی کارتون استفاده بکنید. حالا اگر که حبابی رو سطح کارم هست، قبل از اینکه بخوام نور UV رو به این لایه بتابونم با استفاده از فندک با یک حرارت خیلی ملایم اون حباب ها رو از بین میبرم و بعد که فهمیدم کاملا سطح کارم صاف هستش UV رو بهش میتابونم تا کاملا این لایه خشک بشه. اینم شد نتیجه آموزش امروز. حتما توی کامنت ها برام بنویسین که به نظرتون این گیره های سر رزینی چطور شد و فکر میکنین که همین گیره ها رو من چقدر بتونم براشون قیمت بذارم، یا اگر شما باشید این گیره ها رو حاضرین با چه قیمتی تهیه کنین. مرسی که این ویدیو رو دیدین. خوشحال میشم که چنل منو سابسکرایب کنین، زنگوله رو فعال کنین تا محتواهای جدید براتون نمایش داده بشه. حتما توی کامنت ها برام بنویسین که نظرتون در مورد این گیره های سر چی بود و همچنین نظرتون میخوام برام بنویسین آموزش‌های بعدی چی باشه، چون من آموزش‌ها رو بر اساس تقاضای شما میسازم. تا ویدیوی آموزشی دیگه، بدرود.